احتمالاً 90% علت این صدا رو نمیدونید. شک نکن زمستون به این مشکل برمیخوری که آب گرم کنه این صدا رو بده، فشار آب گرمت هم کم بشه و کلافه بشی. ولی درست کردنش کاری نداره. آب سرد ورودی رو ببند، بیا سراغ لوله خروجی. شلنگ رو از روی لوله باز کن و جدا کن. حالا آب سرد ورودی رو باز کن. اگه دیگه اون صدا رو نداد یعنی آب گرم کنه سالمه و باید بری سراغ صافی شیرالات و شیرپیسوار رو تمیز کنی. اما اگه آب سرد رو باز کردی و همچنان مشکل پاورجا بود، میریم سراغ رگولاتور و لوله‌ای که به رگولاتور وصل شده و مهره‌ای هم هست رو باز میکنیم. قبل از ورودی رگولاتوری صافی قرار دادن که معمولا پر از رسوب و سنگریزه میشه. این رسوبا جلوی فشار آبو میگیره و آب به سختی وارد آب گرم کن میشه. صافی رو تمیزش کنید و مجدد سر جاش قرار بدید. یه آچار هم پشتش بندازید. الان وقتی آب باز میشه نه تنها از اون صدا خبری نیست، بلکه فشار آبم 2 برابر میشه. توی پیجم هزینه‌هاتو صفر میکنم. اگه حال کردی فالو کن.